اینا رو چند گرفتی؟ والا بیشتر اگه بگویم پیسه نو چیزی گرفتیم از پیش. چند گرفتی؟ هر دوی زیر 40 افغانی گرفتیم. 40 افغانی. بله. دوست دیر میگه. ها خوب است. اما روز خو میگذره ولی سودای چه ولی؟ خوب است. نمیشه الحمدلله. شکر میگم. کم باشه زیاد باش آرامی. اینی گپش خیلی خوب است که کم باشه زیاد باشه ولی آرامی است. دوستایی که بیرون از کشور هستن اونا هم که پشت وطن دق شده باشند با اونا چه گفتنی داری به عنوان اولادی وطن؟ با اونا گفتنی ما اینه میاد که بیاین در افغانستان دیگه با بهترین آرامی است دیگه سهولت است دیگه کاروبارم شکر پروردگار است میشه کسی می کار نیست کسی به خانه بشینه خو کار پیدا نمیشه کسی به کار تلاش کنه کار است. خب از این قصه بکنین که چند سال است که شما مصروف بولانی و دوغ هستید؟ بولانی خیلی زیاد وقت میشه دوغ دیگه یک چند وقتی که اینجا اومدیم همینجا جور کردم. خب قبل یک 7 سال 8 سال میشه. 7 سال 8 سال بسم الله الرحمن الرحیم. سلام هموطنان عزیز، امیدوارم جور و صحتمند و سر حال بوده باشید. هموطنان عزیز در هر کنج دنیا که هستین با امید از اینکه شما هم به وطن عزیزمان برگردین و دهی وطن بانین. عزیزان دلی که واقعا پشت وطن بخصوص در شهر مزار شریف دق شدن و اونا امروز یک برنامه متفاوتی داریم که دوستان عزیز میفهمین که اینجا را بر شما معرفی میکنم چوک مخابرات است. این طرف چوک مسعود میره و این طرف هم طرف مندوی شهر مزار شریف میره. ما هم امروز خواستیم که از شهر مزار شریف گزارشی داشته باشیم و به شما نقاط مختلف این شهر را به تصویر بکشیم. یعنی تصویر بیشتری داریم ولی صحبت های بسیار کمی. اینجا هم یک جوانی ساده است، بیا تو که چی میکنه ای؟ سلام، خوب هستی؟ ساعت من بخیر، خیر خیریتی است؟ اسمان میکنی؟ اینمی همکار ما امروز دیگه برنامه هایش درست ایدید نمیشه، یک اسمان کو اینمیره؟ ما یکیشه اسمان کو، خواه؟ سعیس؟ اما همه چیز هم بگو، میفهمی همو شیرهایشه؟ خب بگو اسمان بلا بم بر کچان اخمان چشمه چی میخی شمسای گرد پی بوسد داتا ایت اسمان کرم ملا شوی سای کرداش متر سرخ سفید بلا شرفت دان خانق سرتاش و انجی منجی شوی. خب اینمی دیگه دمی آخر نامزاد هم میشه انشالله انشالله وقتش باز و حتما و حتما چون پیسه مایده ما هست یا نیست بر باز روزانه کار میکنی؟ نام چی است؟ نصرت. نصرت جان چند سال است که این کار میکنی؟ یک 4-5 سال میشه. 4-5 سال که این کار میکنی. این دانه اسپند از کجا میخری؟ از غوربنده. از غوربنده میخری؟ خب بگی پیسه را بگی. خب کاربار جور است؟ میشه دیگه. خب روز گذرانه است. خیلی خوب است. تشکر از شما، بخیر باشین. همکار ما هم اسپند شد. دوستای عزیز ما هم امروز سفری داریم که عظمی سرک عمومی شروع میکنیم که دست راست میریم تا جاده های دیگی را میخواییم که به تصویر بکشیم. سفر ما ادامه داره با موتورسیکل داخل شهر مزار شریف، پس تعقیب ما بکنیم. هموطنان عزیز اینجا
طرف شرق روضه مبارک هست. حتما شما چند سال از وطن دور باشین به یادتان میاید این سرکا و همچنان بخصوص شرق روضه مبارک جاده مسعود خاطرات خوبی داریم. ما هم در حرکت هستیم که تصاویر شهر مزار شریف اگر ببینین واقعا دور از وطن باشین خوشتان بیاید. شاید جاده مسعود است اینجا شرق دروازه شرقی مبارک. همکار ما هم کمی تشنه شده و اینجا نمیفهم که آب نیشکر میتونه بخوره یا نمیتونه. آب نیشکر بخوریم؟ اجازه است؟ سعیز همکارم تشنه شده که دو گلاس آب نیشکر میخوریم ده یه گل صبح که چای خنوشان کردیم. سلام علیکم، شما خوب هستین؟ چه بار کردین؟ چیال دارین؟ خوب هستین؟ حتما آشپز هستی. نام شما؟ گل محمد. گل محمد خان چیال داری؟ خوب هستی؟ میگن که برنج ارزان شده. حالا برنج خوب ارزان قدر هم نشده. برنج وطنی هستم یا چهار نیم سر باز؟ چهار نیم سر، یعنی برنج پلاوی گرفتی دیگه؟ حالا از این سپانه بگیرم ما دیگه سعودی وطن، افتخار وطن. سعودی خانه هم بدوش خود تر. خوب است. چه کار بار؟ از ما کار ما ریختگری هست. ریختگری هست ها؟ چطور است کار بارا؟ شکر از دیگه، روز تیر میشه. شکر از روز تیر میشه. خوب است. خب شکر الحمدلله که کار بار شما خوب است. شما موفق باشید. تشکر. سلام، خوب هستین؟ بسیار مصروف هستین. والا چه کنم دیگه، کار بار هست دیگه. زندگی کار بار هست، زندگی هست. مصروفیت باشه بهتر است. مصروف بیروزگار باشی جنجال هست. چی باشی؟ بیروزگار که باشی فلان جنجال پیدا میشه برادم. مشکل پیدا میشه. یک سوالی هست که میده نداره یا داره؟ نه داره داره داره. در کجا کار میکنی خودت؟ بغل دروازه. چه کار میکنی؟ چلپک فروشی. چی؟ چلپک بولانی. بولانی. صحیح است. بخیر بری. خب روز روزگار چطور میگذره؟ کاربارا خوب است؟ حالا شکر است. روز دیر میشه. چند گلاس روزانه سودا میکنی؟ میشه یک سودانه صد. صد باشه بیستی بگیری چند میشه؟ دو هزار. دو هزار چیزی میمونه؟ از یام بالاتر سودا میگه. پرتو چکیده. اینه می نفر حقیقت گفت. اینه می نفر حقیقت گفت. چهار هزار پنج هزار سودا میشه. چهار هزار پنج هزار سودا میکنه. آفرین. ای آب طبیعی است، آب نیشکر. دوستان ما که بیرون از کشور هستن حتما از این وقتی که در وطن بودن خوردن. ما هم امروز دو گلاس میخواییم بخوریم. تنها خودم نه، یک گلاس اینمی جوان هم میخوره. صحیح جور کو که با هم ببینیم چه قسم جور میکنه. ای نیشکر از کجا میاری؟ از جلال آباد. از جلال آباد میاره. او ما نخوره. این کارتون بسیار خطرناک است. دیگه نباشه کاری از این نمیشه. این بعضی های از این شور میبرای میگن. تو نمک مندازه. نمک مندازه؟ یا که لیمو مندازه؟ لیمو که بردیم از این برابر میگنی؟ لیمو هم تو مندازی، نمکدارش هم باشه باز شور میباشه. اینارش کس نمیدونه، فشار آدم پایین میباشه، او را که بخوره خرابی میکنه. خرابی میکنه؟ چطور میفهمه که این شور است یا شیرینیشه؟ حالا میفهمه دیگه، کنمک هم بردیم شور میشه، کنمک هم نداری شیرین میباشه. خودت رفته از جلال آباد میاری؟ نه، اونجا روان میکنه برای ما. اصلا از کجا هستی؟ از کدام ولایت؟ اصل جای از ما از کنر هست. از کنر هستی؟ دوستای عزیز، هر کنج این خاک خانه ما هست. مهم نیست که از هر ولایت هست، مهمی است که کاربار در هر نقطه این کشور جور باشه، همونجا باید کار بکنیم. خب چند سال است که اینجا کار میکنیم؟ 7 سال میشه. 7 سال میشه. خب یعنی همه ساله اینی می آبرنای شکر جور میکنیم؟ تقریبا یک 15 سال میشه اینی کار کسی باست. چند سال هستی که 15 سال؟ 23. 7 سالگی شروع کردی؟ خیلی خوب.
دوستای عزیز میفهمین این آب نیشگر هست، ما هم روشن میکنیم که اینی برادر هم جمع شده نمیجا میخونه مقصد طبیعی است، واقعا شیرین، واقعا شیرین است. خیر ببینن یک دو گیلاس دیگه هم جور کن میگه. اینه دیدی که ما آمدیم کاربار شما رونق گرفته، روز دیر میشه. خوب است، اما روز خوب میگذره ولی سودای چوه نی؟ خوب است میشه، الحمدلله شکر میکشم. کم باشه زیاد باشه آرامی. اینی گپش خیلی خوب است که کم باشه زیاد باشه ولی آرامی است که جار جنجالا نیست. خوب است. بسیار مزه‌دار بود. بسیار بسیار مزه‌دار بود. زنده باشین، زنده باشین. نه خیر. مهمان دیگه وقتی ولایت شما اومدیم وقت مهمان میشیم. سعید. دیگه لالا. بخیر باشی کاری سعید. اما خیلی مزه‌دار بود. ایتو تر و تازه بود که ایج دیگر رو تازه کرد. تشکر، موفق باشین، بخیر باشین. سلام، خوب هستین شما؟ صحتمند بخیر، خیر خیریتی است؟ خیال دارین؟ چرا اینجا سال هستی؟ کمی نزدیکتر چرا نمیایی؟ شکر آمدیم جکلی کلو. نه شکر میخوایی بخوری؟ آها، خیلی مزادار بود، ممنوشان کردم امیلی. همیشه یک گلاس میخورم سکتیر. همیشه. اما این لیمو خوبتری انداخته که یعنی لیموش خوبه است. که بعضی ها بسیار کم اندازه و خمزیش نیست. مزیش کم میشه. نام شما؟ رامین. رامشتان، از کجا آمدی؟ کدام دکان؟ کدام وظیفه داری؟ بله، هم کار آزاد تا دکانداری هست دیگه. دکانداری هست، خیلی خوب است. خب، همه روزه میایی اینجا یا گاهی گاهی وقتی؟ همه روزه رای خانه هست دیگه، می طرف که تیل میشیم یک گلاس میگیری. یک بریک میگیری. یک بریک میگیری. یک بریک میگیری که یعنی آب طبیعی نیشکر رو نوشان میکنی؟ بله. خیلی خوب است، یعنی واقعا در یه هوای گرم کیف میکنه. کیف میکنه واقعیت است بالا. دوستایی که بیرون از کشور هستن اونا هم که پشت وطن دق شده باشن با اونا چه گفتنی داری؟ به عنوان اولادی وطن با اونا گفتنی ما اینه میاد که بیاین در افغانستان دیگه، با بهترین آرامی است دیگه، سهولت است دیگه، کاروبار هم شکر پروردگار است میشه. کسی می کار نیست، هر کسی به خانه بشینه خو کار پیدا نمیشه. کسی به کار تلاش کنه کار است. اگه کسی بگه کار نیسته و که البته خانه میشینه کار نیست، در خانه که بشینی او 100% گپی است که کار نیست. هیچ کس پشت تو کار را گرفته نمیه. گرفته نمیه. صبح که بسم الله گفته برام نمیم خداوند شما حرکت کنیم و برکت میکنیم. یک لقمه روزی را به هر کس میرسونه انشاءالله. دقیقا. یعنی حرکتی داشته باشیم، در یک جای جامد نمانیم. ای بسنده است که کاروبار خود به خود جور میشه. انشاءالله موفق باشی جوان. بخیر باشین، زنده باشین، بخیر باشین، نوشون بکنین شما. دوستای عزیز، ما سفری داریم به این طرف. ای که با کدام نقطه شهر مزار شریف میریم و با کدام هموطنان عزیزمون صحبت میکنیم شما در ادامه برنامه تماشا بکنید. هموطنان عزیز، اینجا از این ماشین یعنی ماشین نیشکر چند هموطن ما آوردن و در گرد گوشه روضه شریف اینجا هموطنان ما کار میکنن. این جوان گفت روزانه 3,000-4,000 هم دخل جمع میکنیم، یعنی کاروبار بد نیست که اگر به گفته ای جوان دومی که اگر ما اقدامی داشته باشیم، اگر ما حرکتی داشته باشیم. خب طرف دست راست دور خوردیم، نزدیک میشیم، وای ببخشید، نزدیک میشیم به دروازه. کجا نزدیک میشیم؟ کدام دروازه است میفهمید؟
که برج غزنفر رو میبینید. این طرف کدام طرف روزه هست؟ شما دیگه در کومندا بنویسید. من چیزی نمیگم. اما خیر ببینین که امی اشاره ترافیکی را مراعات میکنن. باور بکنین که هموطنان ما حالا خوش شده واقعا. بعضی هاشون مراعات نمیکرد، اما در اینجا همه تاکسیران هست و موتورهای شخصی دارن، همه و همه ایرا مراعات میکنن. چوکه معرفی نمی کنم، ولی کمی به تصویر میاریم. شما در کامنت ها بنویسین که این کدام چوک بود. سفر ما به این طرف است، مستقیم است. مستقیم شما میبینین دوستای عزیز چوک بایحقی است، ببخشید، چوک بایحقی است و اون طرف هم برج غزنفر هست. ما هم طرف دروازه بلخ داوری میخوریم. اونجا چگف هست و همه و همه را انشالله ایسای دیده میریم. گویا که برنامه مرا اگر تماشا بکنین، فکر میکنین که در شهر مزار شریف شما در سرکای شهر مزار شریف چکر میزنید. این برنامه خاص هموطنان ما بود که بیشتر با ما پیام مانده بودن که همون یک برنامه داشته باشی بهتر است. هوا نسبتاً گرم و طرف غرب روضه شریف آمدیم که اینجا هم یک خربوزه خوبش آوردن که این جوان هم اینجا شده است که غافلگیرش بکنیم که از کجا آورده این خربوزه را. خیر باشین، از دور که دیدیم بسیار رنگش خوشم آمد که از کجا آوردی برادر؟ از این از چمتال آوردیم. از چمتال آوردی؟ چی یک بوی خوبش داره این خربوزه؟ خربوزه از کلان است. از کلان است؟ خیلی خوب. نام شما؟ سید محمد است. سید محمد خان جا. که از چمتال رفت آوردی؟ از پالیز آوردی ایره؟ نه، ایره از مارکت علمخان میاره، با ما میریم در بولوج خرید میکنیم، در زرنجا بار میکنیم، قسمت های شهر طرف و طرف گفته میگردیم به خاطر فروش دیگه. میگن که یکانه چیزی که خوردنی ها ارزان شده خربوزه است. خربوزه است، واقعیت است. امسال خیلی خربوزه ارزان است نسبت به دیگه سالا. مثال خربوزه را پارسال 80 روپا 90 روپا میداد، مثال این خربوزه را ما که بسیاری که از ما مشتری بخره 30 روپا میخره، 35 روپا مثال بالا نمیخره. یعنی 50% هم کمتر ارزان. بسیار کم، 50%. بله 50% کمتر است. خب اینه جوری بفرمایید شما سودا بکنید. بفرمایید سودا بکنید، اول بعدا صحبت میکنیم. خب مشتری آمد، من گفتم که مزاحم نشه گفتم. خب این خربوزه بعضی هایش کرم هم داره، آیا این خربوزه شما خود نداره؟ جان کرم نه، کرم نداره. کرم نداره؟ معلوم داره از دیگه وقتی که مشتری بخواهی بگیره تو دقیق نگاه میکنه که مثال کرم زدیش هم میتونه پایی. اگر کرم زدیش بخواییم ببینیم که تا که داخلش رو باز نکنی فهمیده نمیشه. شما خو میفهمین کاروبار رو از ره میکنین، حتما رازش هست. والا اوجا که در مارکت بخوایم بار کنیم، ما در روی همین موضوع خیلی دقت میکنیم که مثال سعی کنیم که زده و زخمی نباشه. و بعضی وقتا که مثال کریم زده باشه، سوراخش بسیار نوک سوزن وری هسته یا کونی سوزن وری هسته، حضور دقیق میکنیم، مشخص است که اونو کریم زده است. مثل یک چیز سوراخ کده داخل اندازه چوبه همون یک چیز میمونه. خب چطور است کاربارا؟ شکر است، خوب است. مقصد یک چیزی میشه؟ خوب است، پول یک روز مراکاری زیادتر و کمتر میبره، شکر است. روزانه چند دانه خربوزه سودا میکنی؟ من خب روز 130 تا بار کرده بودم، کلون است البته. دیگه روزا 300 تا 250 تا خورترک در حد 2 کیلو 2.5 کیلو 3 کیلو بار میکنیم. مثال از صبح میبریم تا 8 بجه، تقریبا تا 9 بجه شب هم هستیم دیگه. اولادا خانواده خو از دهقان کده هم بیشتر خربوزه را میخورن؟ زیاد دیگه. 6250 روپا تا کده بودم که کرایش ساعت کم 7000 پا شده. فکر کن که مثال 505 خربوزه داشته، واقعیت که ارزان است.
روزانه است، اما روزانه این نمره همیشه خلاص کرده میتونی؟ الله خدا جان میفهمه دیگه. هر روز میاری؟ هر روز می کارم هم هست. خیلی خوب. همکار من یک خربوزه میخواد. ما هم در خورجین متسکل خورجین آوردیم یا نه؟ خورجین نه آوردیم. خورجین خواه آورده بودیم. اما این خورجین در کجا ماندیم؟ حتماً فراموشی تاماست. خواه خورجین نه آوردیم. متاسفانه آخه خورجین نه آوردیم. در وقت برگشت یه خربوزه گرفته میریم باز. سعیسه حالا دیگه ببخشید. ما هم سفر خود ادامه میتیم دوستای عزیز. ببینیم که کجا میرسیم. دست چپ تاو میخوریم. ساعت 8:00 صبح هست. اینجا هم جاده مولانا و دروازه بلخ. آیسوس حرکت میکنیم که طرف چوک قزلبند. اونجا یک ساعت بشین. همونطوران عزیز هفته یک بار همون تو یک شهر گشتک میکنیم، چون قبلا هم این تو برنامه ها را داشتیم. دوستای عزیز میخواستن که همون تو یک برنامه داشته باشیم، اما بعضی ها در کومنت می نویسن یا نمشتن میکنن که از کوچه ما هم برنامه داشته باشی بهتر است میگن. باز من هم بساس خواهش دوستای عزیز من اونجا سفر میکنیم. اینجا هم تربوز فروختن. نه تربوز ها را میگن که به تصویر بکنیم. ما هم استاد میشیم. سلام، خوب هستین؟ صحت مند؟ دو دانه تربوز گرفتیه، هر دوش میتونی بخوری؟ ولد میبریم خونه که اولادا میخوریم دیگه. اولادا کمی نزدیک بیایی طرف. چیال دارین؟ خوب هستین؟ صحت مند و خیر؟ خیر خیریتی است؟ تربوز میوه وطن است دیگه ها؟ تر و تازه. بله تر و تازه. فصلش است دیگه. آها بله. نام شما؟ محمد هارون. محمد هارون جان، اینا رو چند گرفتی؟ والا بیخی اگه بگویم پیسه نو چیزی گرفتیم از پیش. چند گرفتی؟ هر دوی زیر 40 افغانی گرفتیم. 40 افغانی گرفتی؟ بله. بیخی با دیقان. اگه بگویم یعنی اولین خریدار اولین مشتری است که با فروشنده دلش میسوزه. واقعا تا حال در هیچ مصاحبه ای چنین جمله را از هیچ کسی نشنیده بودم. ولی واقعا به دهقان چی میگفتی؟ باید آدم احساس و درک داشته باشه. نه دهقان باید امایه شود. زحمت میکشند، بسیار تکلیفی بسیار هم میبینند. نه این خربوزه را میرسونن؟ میرسونن. ما نوشان میکنیم که بدون زحمت. بدون زحمت. دوش 40 افغانی. 40 افغانی. پیسه بسیار کمی از ناچیزی از بله ها. اما 40 افغانی. از یک طرف اینمی ارزانی هم خوب است که امی خربوزه و تربوزه پول دارم نوشان میکنه بی پول هم. کسی که پول هم نداره یا کمی هم داره میتونه مستفید شوه و بخره. این خوب گپ نیک است که همگی از این مستفید چه و ارزان است. اما دهقان ما ضرر میبینه، ضرر میبینه. این یک دمه برای فصلش از تاجر یا حکومت باشه که ایره سردخانه باشه، جای نگهداری باشه، ایره نگه بکنن. بله، به نوبت سودا شد. در بسیار وقت کم شاید یک ماه این وقتش از خلاص میشن. باز ما شما مجبور از دیگه بیرون از مرزا مثلا دیگه کشورها شاید بطلبیم. از ایران
کلیوش 40 روپیه میخوریم. بله میخریم. که فقط دو ماه پیش تربوز ایران آمده بود که کلیوش 40 افغانی سودا میکردن. بله. یک ماه بعد تربوز وطن آمد که الک 10 افغانی شد. حالا دیگه یک دانش 20 افغانی شد. خاک سیاس بیخی خاک سیاه میگن نگان مردمم تو. همون تو از بالا و بیخی ارزان از بالا. انشالله آرامی آمد و سردخانه ها هم برای دهقان محترم ساخته شود و در آینده ها انشالله دهقان ما خودکفا شود و وطن ما آباد میشه. سپاس از شما برادر عزیز. شکر. بخیر باشین. عزت باشین. شما نشان بکنین به اولادا. بخیر باشین. ممنون. بخیر باشین. اینی میچه تربوز دیدیم که یک نشان بتون به هموطنان عزیزمون که امیر این طرف تازه است. ببینین از میچیش کنده از بوتهش کنده. بسیار تازه است. تربوز تر و تازه هست. تربوز واقعا پخته شده که تربوز کجا هستی؟ چاربولک هست؟ خودت آوردی یا از مارکت خریداری که؟ مارکت خریدیم. مارکت خریدی؟ بله. بسیار ارزان سودا میکنی، ارزان خریدی، ارزان شده تربوزم؟ خربوز خو ارزان شده؟ آن از تربوز ارزان است، با کسی هم بازار هم نمیخره واقعا. خواه بله. اما مشتری های خود داره با آن هم تربوز مردم خوش داره نسبت به خربوز هم. تربوز خون میخرم. اینی میخره تا شب سودا کده میتونی؟ میشه بخیر بازار باشه. هر روز؟ میمانه. هر روز یک زرنج میاری؟ یک زرنج هر روز تیر میشه دیگه نمتا. خوب است کاربار؟ شام شد چاش شد این برابری است دیگه. خوب است. کاربار چطوست؟ میشه خوب است دیگه. یک چیزی میمانه؟ شکر از همین میوه نو است دیگه چانی تو هر روز خونه است. خوب است. یعنی یک چیزی خو میمانه دی روزا. آره میمانه. خوب است که فایده میکنی. نقص خو نکدی تا حالی؟ نه نقص. شکر که نقص نکدی. که همیشه فایده بکنی، همیشه کاربر خوب باشه. تشکر از شما. و خیر باشی. همتون عزیز سفر ما ادامه داره. یک چای دیگه هم حساب میشیم کمی پیش میریم و همه جاهای دیدنی شهر مزار شریف میخوایم به تصویر بکشیم. چوک غزنفر رسیدیم و از این چوک یک تصویر عمومی میگیریم که یک چرخ میزنیم که او طرفش مزار هتل هم هست. همونجا هم یک بریک میگیریم که به شما نشان میدیم که مزار هتل یکی از مارکت های بزرگ در آینده میشه. کارهایش خیلی جدی ادامه داره، نسبتا تکمیل شده و فقط چند ثانیه میخواییم که تصویر شو به شما نشان بدیم. اینی مزار هتل هست دوستای عزیز. تصویر که شما در تصویر میبینین یک مارکت بسیار بزرگی، یک مارکت بسیار بزرگی. هر آن چیزی که در اینجا تجارت شوه و یک مرکز تجارتی شوه واقعا هم واقعا عالی ساخته شده، خوب ساخته شده و امن و امان هست. حالا از سوک غزنفر یک دفعه دور میخوریم، باز یک طرف دیگه میریم. این هم مستقیم تصویر اگر میبینین دروازه بلخ هست. حتما شما شهر مزار شریف یک بار سر زده باشین اینجا را بیان دارید. مزار شریف آرامی است، هر کس مصروف کارهای خودش است. با طرف چوک شاروالی هست فکر میکنم که یا چوک محب میریم. اینجا هم این کوچه نسبتا سرسبز است. این سرک
واقعا این بار هم هست اما سرسبز هم هست واقعا. شما هم در کامنت ها بنویسین که هفته بعدی همون یک برنامه چکری از کدام کوچه و سرک شهر مزار شریف داشته باشید. رسیدیم به چهارراهی شاروالی مزار شریف. چهارراهی شاروالی مزار شریف رسیدیم اما در این طرف خربزه و خربزه خیلی زیاد است. ما از این چهارراهی هم تصویر عمومی داشته باشیم که به این طرف یک چرخ میزنیم. دوستای عزیز در چهارراهی شاروالی شهر مزار شریف یا چوک محیب ساز شدیم که اینجا هم یک گلاس دوغ میخواییم که نوشان بکنیم. در سفر آدم تشنه میشه. همکار ما میگه که من نمیخورم. نمیفهمم که خوشش آمد یا اینکه آب نیشکر خورد بسنده است. سلام علیکم. خوب هستین شما صحتمند؟ یک گلاس دوغ میخواییم بخورم اول. چی حال دارید؟ خوب هستین؟ خیر خیرتی. مامزان اینجا شما بولانی میپزین؟ بله بله. کمی پیش میایین؟ کمی صحبت هم بکنیم به ما یک گلاس دوغ هم جور کنیم. چه دوغی ساختین که نام شما؟ دوست محمد از من. دوست محمد، کاکا دوست محمد. بله. این دوغ چکیش از کجا آوردی؟ چی چکه نیست، این ماست از شولگر میاره. از شولگر؟ میگه که شولگر بهترین ماست و چکه داره. بله. که ببینین که چی چیزو انداختین دی؟ یعنی مرچ دلمه است، مرچ تنی خودمون دیگه چی داره؟ نانا داره دیگه، یخ داره دیگه، چیز نه یخ داره. یک گلاس جور کنین. یک گلاس جور کنین که من دوستای عزیز شما هم حتما در هر کنج وطن هستین یا بیرون از کشور هستین، در این هوای گرم دو خنوشان میکنین، ولی این دوغ دیگه لذت دیگه ای داره واقعا. تشکر. خیر ببینین. خب از این قصه بکنین که چند سال است که شما مصروف بولانی و دوغ هستین؟ بولانی خیلی زیاد وقت میشه، دوغ دیگه یک چند وقتی که اینجا اومدیم همونجا جور کردم. خب قبل یک 7 سال 8 سال میشه. 7 سال 8 سال. چطور است کاروبارا؟ شکر از خدا، شکر میگذره. میشه؟ یه چیزی میمانه؟ آیلای شکر. آها شکر الحمدلله که کارهایتان خوب است. میگن که بولانی در ماه رمضان خیلی بازار خوب داره. حالا شما حالا هم میپذین مشتری دارین؟ ما شکر خدا ماه رمضان و بی رمضان نیست، همیشه همه هستن. همیشه کار است. اصلا خیر دن بوله است؟ اصلا دولت آباد بلخ. دولت آباد و بلختن قرق و جلدن مسته؟ بله. قنده ایشلر بیرگه یخشمه؟ خدا شکر ایشلی یخشه. نمه بولانی بشره سیز؟ بیره فقط کچالو بشره بز، گندنه بشره بز، ماش بشره بز. اوش رقم ایش رقم ماش. هر کنه قند چه دانه بولانی ساتو حالا سیز؟ بولانی کب که کب خوبه میده بران 300 دانه. 300 دانه؟ 200 دانه، 200 دانه. یخشه یخشه 300 دانه هم کمی مست خوب. قند چه نفر ایشلی دی بیرگه؟ بره بزه اوش نفر دیگه. اوش نفر. ساق بولین، ساق بولین. رحمت سیزن من شو دوغدو بری چای؟ رحمت. بسی جون جور است اگر ای کاکا هم گرمی کده. چطور است
دوغش خوب مزدار هست. میایم آقا دوغ مزدار است یا هر روز میایی؟ یا امروز توشه هست بیدی؟ امروز توشه هست رو از کجا آمدی؟ از اینجا هستین؟ از اینجا هستین؟ اینی جا اینی جوانم آمد که دوغ میخورم. از کجا آمدی یا بیاری عرق کدی؟ عرق کدی؟ از مسجد مرزا هاشم. از مسجد مرزا هاشم آمدی؟ پیاده پیاده ها؟ در باسکیل. در باسکیل آمدی؟ عرق کدی کمی به من خاطر گفتم. هوا گرم است گرم. ایده هوای گرمی دوغ خیلی مزه داره ها؟ نام چی است؟ نام اسرائیل. چه کار میکنی؟ بیکار. بیکار هستی؟ هیچ مصروفیت هم نداری؟ نه. مکتب خو میری؟ های تو ولی هم. صنف چند؟ صنف 8. صنف 8 هستی؟ خب چندم نمره هستی که بیکار باشی؟ حالا خود گفت دهون نیست بیکاری رهیم. خود چی کنیم هوا گرم است پدرم کار میکنه خودم بیکار. پدر جان کار میکنه؟ تو کار نمیکنی هوا گرم است. چند ساله شدی؟ 16. 16. 16 ساله که شدی حتما حالا دیگه کاربار هم میتونی بکنی. انشالله با پدر جان کار بکنی خیلی خوب میشه. خیر باشی موفق باشی. خب دوغ کمی کم مانده من هم میره نشان بکنم باز هم سفر ما ادامه داره به یک طرف دیگه دوستان عزیز. همی دهقانا و کسایی که کارهای کوچکی دارن واقعا قلب کلانی دارن. مهمان نوازیشان خیلی خوب است اما از برادر بزرگوار من خواهش میکنم که ایره دیگه رد نکنه. تشکر. زنده باشین شما. بخیر باشین. خداحافظ. بخیر. رحمت. ساق بالین. دوستای عزیز چی یک نانایی آوردن که اینجا نانای وطنی هست. سلام. خوب سی ساعت من بخیر. نان چند است؟ 3 تایش 50 روپه. نان های کلان. اگر دانه بپرشی چند است؟ 15 روپه. ارزانی است دوستای عزیز. نان کلان 15 افغانی هست. ایره از کجا میاری؟ از خانه. در خانه پخته میکنین؟ خودتم در خمیرش کمی همکاری میکنی؟ یاد گرفتی؟ کم کم یاد گرفتم. کم کم یاد گرفتی ها؟ روزانه چند نان سودا میکنی؟ یک 3-400 نان. 3-400؟ یعنی 300 دانه هم سودا بکنی یک چیزی میمانه دیگه؟ میمانه 500. 500 افغانی. اینه کاروبار خوب است دیگه؟ میشه خوبه. 500 افغانی فایده ای داشته باشه ای جوان دیگه بد نیست. مواد اولیه ارزان هست و مشکل اینجا هست که بعض دوستای ما حرکتی نمیکنن و میگن که کاروبار نیست. اینه کاروبار هست. تشکر. بخیر باشی. موفق باشی. دوستای عزیز سفر ما ادامه داره. ببینیم که کجا میرسیم. یک هموطن ما اینجا دیگه هم خواهش کرده که با اینا صحبتی داشته باشیم. سلام علیکم. خوب هستین شما؟ صحتمن بخیر. نان میفروشیم؟ شکر. چیال داریم؟ دم خوب هستیم؟ کاربارا خوب هست؟ شکر الحمدلله. نام شما؟ جاوید سنگر. جاوید خان، این نانا را خودت میپزی یا از خانه میاری یا از کدام کارخانه میخری؟ از خانه میارم. از خانه میاری. ها این نانا کمی نسبتاً کلان هم است. چند است دانه یزی؟ 15 روپا دیگه. 15. سه دانش؟ 50 روپا. 50 افغانی. خانواده ها میخره از این. روزانه چند نان نان سودا میکنی؟ 400 500. 400 500. من یک حساب کنم 400 اگر سودا بکنی تقریبا 600 میمونه برات. شکر میمونه دیگه. میمونه برات. کار نکنی چی؟ ها راست میگی. نه واقعا یک چیزی میمونه؟ شکر روز ما میچله دیگه. روزتون میچله. از کاروبار راضی هستی؟ شکر الحمدلله. خب آر چطور است؟ ارزان است؟ گندم خو ارزان است. گندم مردم یه رقم ساجقه نانو آردا بر اومده. خب او بی خراب است. آرد قیمت است. اما از تو کم سبوسی است از مو گندم هم زیاد استفاده میکنی. مردم ایره خوش داره باز. چرا نه خاطر معده میگیرم. معده میگیرم. معده را خراب کرده نانای بازار. نانای چاجقی. این نان وطنی هست که دوستای عزیز ما از این خوبتر استفاده میکنن در خانواده ها بیشتر و ما هم پیشنهاد میکنیم که کسی که میدی خود دوستاشو باشه عزیز. تشکر از شما. بخیر باشید. ممنون. دوستای عزیز سفر ما ادامه داره.
شاروالی به طرف چوک الکوزه در حرکت هستیم که اونجا برسیم. اونجا چه گپا هست؟ شما دوستای عزیز بیننده برنامه سفرمان هستین، از این سرکا و چوکا و کوچه ها خاطرات خوبی دارید؟ کسایی که از شهر مزار شریف هست و یا از شهر مزار شریف چکر آمدن، حالا از شهر مزار شریف دور هستن، واقعا با اونا این برنامه سفرمان خوشایند است. شریف یک کاری خوبی را انجام داد، در این طرف دستراست میوه فروش ها را همیشه از دویچه او طرف جای دادن که منظم است. اولا نیم سرک اینا گرفته بود، این اینجا که سات میشیم و بعدا به شما صحبتی داریم. همونتانان عزیز، امروز ما از کجا حرکت کردیم؟ از سوک مخابرات حرکت کردیم، رفتیم شهر یک دفعه دور خوردیم و بعدا هم آمدیم به چوک الکوزی. امیجا هم با شما عزیزان دل خداحافظی میکنم، چون وقت برنامه با ما یاری نمیکنه، اما همه چوک ها و سرک های دیدنی شهر مزار شریف میخواستیم که به تصویر بکشیم. در آینده، در هفته آینده از کجا چنین برنامه ها را داشته باشیم شما در کامنت ها بنویسین. عزیزان دلی که همیشه لایک میکنن، کامنت می نویسن و همیشه حتی ویدیوهای ما را شیر میکنن، از سان جهان سپاس. و دوستای عزیزی که نظریات خیلی خوبی داشتن، از اونا هم قدردانی میکنیم. تا برنامه بعد، خداوند یار و نگهدار شما باد.